از روز اول گفتم که ما باید در زمین خودمون بازی کنیم. زمین ما زمین جمهوری اسلامی نیست. زمین ما زمین انقلابیون و ملیگرایان است. در این زمین و بین همبازی هامون یک سری همبازی های ناقلا، جرزن و یا کمی بیشرف داریم که برخی از اون همبازی های ناقلا، جرزن یا کمی بیشرف یا مطلقاً بیشرفمون خب در روزها و هفته های گذشته در سوشال مدیا واکنش هایی داشتن، کارهایی کردن. رسانه ها هم، برخی از رسانه ها هم جزء این همبازی های ناقلا و شیطون و بی‌معرفت هستن. یکی از اون رسانه ها BBC فارسی است که در روزهای گذشته گزارش هایی رو منتشر کرده که در اون گزارش ها تصویر معترضین جمهوری اسلامی رو شطرنجی نکرده و تصویر حامیان جمهوری اسلامی رو شطرنجی کرده. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز سالومه سید نیاست. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. سالوم، قبل از اینکه وارد مصاحبه باد بشم، این روزها خب در سوشال مدیا شبکه من و تو خیلی فعاله، خیلی خوب داره کار میکنه، او صدای ملی گرایان رو داره منعکس میکنه. بعد برنامه‌هایی هم داری میسازی. تو ایده دارن میگن که پول تو جلیلی داری میده. در سالهای گذشته بودن روزنامه نگارانی که پولشون رو نمیدونم مهدی هاشمی در لندن میداد و اینا، الان پول تو رو آیا جلیلی داخل لندن داره بهت میده؟ فکر کن 1%. نه بابا این حرفا چیه؟ نه من که دارم همه رو دارم میزنم دیگه، چجوری جمهوری اسلامی رو بزنم؟ اصلا از این واضح‌تر من از اون بالا، از اون عمود خیمه رو تا حالا تیکه پاره کردم تا اون پایین، بعد بیام پول بدن. فکر کن. خب آخه این روزها فقط در مورد تو نیست، خیلی دیگه از بچه‌هایی که دارن در راستای مخالفت و مبارزه با این سیرک انتخابات دارن کار میکنن و دارن فعالیت میکنن. خب به باور من عوامل خود جمهوری اسلامی هستند که حالا بین اون دو نفری که در این سیرک انتخابات باقی موندن که میان این گونه فضاها رو ایجاد میکنن که بتونن حاشیه سازی بکنن. به هر حال پول خیلی زیادی جمهوری اسلامی داره هزینه میکنه. با توجه به تولید برنامه‌هایی که داری میکنی که مشخصا داری میگی آقا رأی ندید، مشخصا داری میگی سیرک انتخابات، مشخصا داری حمایت میکنی از شاهزاده رضا پهلوی و گفته‌های شاهزاده رضا پهلوی، چرا فکر میکنی که برخی داخل این دام سایبری جمهوری اسلامی میافتند؟ ببین من فکر میکنم برای اینکه این سایبری اصلاح طلب هستن، وگرنه وقتی که ویدیوی منو گوش میکنی من همه رو دارم میزنم. من همه هدفم اینه که میگم رأی ندید. و اگر مثلا میگن چرا پزشکیان رو بیشتر میگی، به خاطری که پزشکیان داره یه کاری میکنه که مردم ترغیب بشن برن پای صندوق‌های رأی، برای اینکه یه جوری لولویی از جلیلی درست کرده که ما همه میدونیم این جلیلی واقعا اون لولوه هست، ولی پزشکیان از اونم بدتره. و یه چیزی که هست اینه که اینا چون تو مرحله اول در اومد که 13% بیشتر نرفتن پای صندوق‌های رأی، خب این یه شکسته. همیشه خامنه‌ای بعد از انتخابات میاد یه سخنرانی میکرد هر سال. اگه دقت کنی امسال اصلا بعد از این مرحله اول یک کلمه حرف نزد. اصلا خامنه‌ای کجاست؟ الان آقای تنگستانی این زیر صندلی تو، این زیر میز نگاه کن ببین اصلا خامنه‌ای نیست، غیب شده. و این پزشکیان که مرید خامنه‌ایه داره با تمام ترفندا رو به کار میبره و دروغ‌هایی که داره میگه، داره همه تلاشش رو میکنه که یه سری رو بکشونه پای صندوق‌های رأی. خب این طبیعیه که من میام بیشتر روی اون کار میکنم، ولی اونایی که میان میکوبن اصلا ویدیو رو گوش نمیدن، چون من میگم این بده، اینم بده، یعنی اصلا توجه نمیکنم. من امروز گفتم این قاتل و دزده، حالا این یواشکی قاتل و دزده، قایمکی قاتل و دزده، علنی نیست. این علنی نیست، ولی عین همه جفتشون رو باید است به یه درشکه. ولی اصلا اونایی که به بیشترشون فکر میکنم اتفاقا اصلاح طلبها خیلی هم خوب چیز کردن، این ارتش سایبرشون از لایکایی که توی توییتر میگیرن کاملا مشخصه، ریختن توی اینستاگرام و توییتر، دارن همه تلاششون رو میکنن که یه جوری نشون بدن که انگار ما مثلا طرف یه گروه دیگه هستیم. نه، ما داریم میگیم رأی بی رأی، انگشت توی خون کشته شده ها نزنیم.
البته خب توییتر همونطور که خودت و دیگران بارها اشاره کردید تمامیت جامعه ایران نیست، حتی بخشی از جامعه ایران هم نیست. توییتر به باور من زمین بازی جمهوری اسلامیه. از پزشکیان که اشاره کردی بدتر به باور من محمد جواد ظریفه که خیلی کثیف‌تر از پزشکیان و امثال هم هستن و این روزها هم چالندیات زیادی داره میگه، مثلا در مورد بحث اینترنت. خب داخل دولتی که تو وزیر امور خارجه بودی اون اتفاقات افتاد، اون جنایت ها افتاد، اینترنت آنگونه قطع شد و کارهای دیگه. یه طور حرف میزنه که گویا مثلا پزشکیان تا الان هیچ سمتی نداشته، بعد مثلا اپوزیسیون مخالف جمهوری اسلامی بوده از بیرون از ایران. یه طور یعنی بعضی وقتا طوری صحبت میکنن که من تصور میکنم که مثلا پزشکیان شاهزاده رضا پهلوی حالا اومده و الان ظریف داره اینجوری چی میکنه. حتی قصد توهین به شاهزاده رضا پهلوی رو ندارم، مقایسه فقط گفتم که اینا اینگونه دارن رفتار میکنن. جدا از اینکه حالا یک برنامه در روزهای آینده خواهم ساخت که در مورد رنگ فیروزه‌ای که پزشکیان داره استفاده میکنه و نمادهای ملی و تعریف‌هایی که از ملی و ملی گرایی این روزها دارن مطرح میکنن که چرا؟ چون که گفتمان در حال حاضر گفتمان ملی و ملی گرایی است کف خیابان‌های ایران. اصلاح طلب ها هم میدونن که بازی رو شکست خوردن، دیگه گفتمانی در جامعه ندارن، برای همین دارن تلاش میکنن که بتونن گفتمان ملی گرایی رو از ما به سرقت ببرن، بدزدن و ما نباید بذاریم. حالا در روزهای آینده در مورد این مسائل صحبت میکنم. یه سوال دیگه هم ازت بپرسم، سالم بعد بیام سراغ بحث پرهام قبادی و بی بی سی فارسی. یه عده‌ای هم هستن که میگن که آقا رأی بدیم و ما بیایم جلو رأی بدیم و پزشکیان بیاد بالا و بعد با مدنیت بیام با اینا مخالفت بکنیم و مبارزه بکنیم و اینا. یه پاسخی هم به اونا بده و اون زبون وزه و تیز و تندی که داری بعد دارم سراغ مباحث بعدی برنامه. یکی توی اینستاگرام یه چیز خیلی خنده‌داری نوشته بود که زمان خاتمی ما راحت بودیم. البته من مطمئنم مثلا زمان خاتمی به دنیا نیامده بوده، ولی من زمان خاتمی بودم، من 18 تیر رو دیدم. برای همین اصلا خیلی خنده داره. اتفاقا در دوران اصلاح طلبها بیشتر آدم کشتن تا در دوران اصولگراها. اصلا آدم که نباید بکشن، ولی چون پشتشون گرمه، برای اینکه نگاه میکنم میبینن مثلا روحانی نزدیک 18 میلیون 19 میلیون رأی گرفته بود، 20 میلیون به زمان خاتمی رأی داده بودن. خب نگاه میکنم میبینن مردم اومدن رأی دادن، اومدن پای صندوقای رأی، پشتشون گرمه، راحت تر انگار آدم میکشن. ولی وقتی میبینن که تعداد آرا میاد پایین، حداقل یه ذره دست و پاشون میلرزه، بگن حالا مثلا یه ذره بی به جای 1500 نفر تو 3 روز 600 700 نفر بکشیم تو چند ماه که زمان رئیسی این کارو کردن. به نظر من خیلی خنده داره، برای اینکه اونا فقط سوپا به اطمینانن. اون ظریف که اصلا من نمیدونم، مردم فقط کافیه یه سرچ توی گوگل بکنن، همین تمام این حرفای پزشکیان، تمام چیزایی که من دارم توی این ویدیو میگم هست که ایشون مرید رهبره، طرف بیشتر قومگراست، یعنی ایشون تجزیه طلبه، ایشون مردم فلسطین و یمن و سوریه براش مهمتر از مردم ایرانن. اینقدر که این عربی حرف میزنه و نهج البلاغه میگه، اون یکی چه اسمش بود اصلا، جلیلی نمیگه. یعنی اصلا اینا بدترن و اینا سوپا به اطمینانن. همین این خودش خطره برای مردم. وگرنه برای من الان میگن آره برای این شما دارین میگه که نون و آبتون نمیدونن قطع میشه اگه جلیلی بشه. نه، اتفاقا اگه پزشکیان بشه، چون اینقدر مردک بی سواده، اینقدر سوتی میده، یه چیز خیلی بدتر از به نظر من احمدی نژاد و رئیسیه، خیلی خوب سوژه میده به من. جدی میگم، یعنی اصلا میرم تو توییترش میتونم برنامه بسازم ازش. اینقدر این آدم خنده داره، اینقدر این آدم پرته. خب برای همین علاوه سوژه میگین مثلا این براتون سوژه میشه، اینا اتفاقا پزشکیان بیشتر سوژه میشه تا جلیلی. ولی ببین کارادو سالوم همین کارا رو میکنیم، بعد میان میگن که جلیلیان داره پولشو میده. نه جدی جلیلیان چون بود که افرادی بود جان، ولی من دارم میگم اصلا کسی نباید بره رأی بده، کسی گوش نمیده که من دارم میگم این بده اینم بده، اصلا نباید برین رأی بدین. اصلا مگه خودشون نیومدن میگن هر رأی ظریف اینو گفته، خامنه اینو گفته، هر رأیی که شما تو صندوق رأی میندازین یعنی نظام جمهوری اسلامی رو دارین تایید میکنین. میان میگن تو اینجا نیستی، اینجا خفقانه، ما حداقل این بیاد طالبان میاد. طالبان کی آورد دیگه؟ همه میدونن طالبان ظریف آورد. اینا اصلا دوران اصلاح طلبها وارد این مملکت شدن، هی میگن طالبان میشه. مگه اصلا ببین، نمیدونم، حافظه تاریخی یه سری بعده. البته من فکر میکنم آگاهی مردم خیلی بیشتر بالا رفته.
یعنی من خودم به شخصه واقعا دست تک تکشون رو ماچ میکنم که نرفتن رأی بدم و من مطمئنم دوباره روز جمعه این اتفاق ایشالله میفته. حالا با ایشالله مشالله نیست، با ملیگرایی و نمیدونم کارهای مفیدی که تو امثال تو دارید میکنید، مردم و آگاهی که خود مردم دارن، سرمایه های مردمی رو از هرگز نباید فراموش کرد. بعد یه نکته هم بگم قبل از اینکه سال بعدی بپرسم و نکته بعدی رو بگم، اگر در این برنامه تصویر سارومه از خودش داره تصویر برداری میکنه، هنوز نتونستم سیستم استودیو رو عوض بکنم، در نتیجه آقا از برنامه حمایت کنید، توی در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید، پایین سوپر چت و تانکس رو بچه‌ای که بیرون از ایران هستن میتونن بزنن. مجله تصویری سینما رکس داره اسپانسری نداره، اسپانسرش تک تک شما هستید و سرمایه من شما هستید و خیلی خوشحالم از اینکه سرمایه من شما هستید. چرا؟ به این خاطر که هرگاه که دیگه صدای شما نبودم یا در راستای منافع ملی و وطنم نبودم، اون موقع دیگه از من حمایت نمی‌کنید، من زمین می‌خورم، مجبور میشم دیگه آره دیگه این گونه چیزهاست. کسایی که از طریق پیپال و پیپال میخوان کمک بکنن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. در مورد طالبان صحبت کردی، به باور من طالبان همون جمهوری اسلامی، فرق با جمهوری اسلامی نداره. یه نکته یه تیکت هنزم بگم، سالومه با کامرای پشت گوشیش داره تصویر برداری میکنه. قبل از اینکه شروع بکنیم برگشته به من میگه به نظر تو الان داره میگیره. گفتم من چجوری بفهمم الان داره میگیره یا نمیگیره؟ به هر حال اگر که تصویر عیانا، چون الان گفتم تصویرش هست، عیانا اگر تصویرش نبود سوتیه که خودش داده و کلا تصویر رو نگرفته، عکس رو خواهم گذاشت. همانندش خوشگلم داره میخنده. بعد آره طالبان اینو بگم بعد میام سراغ قبادی. فکر میکنی که جمعه دوباره دم سفارت ها انقلابیون و مردم معترض به جمهوری اسلامی در سفارت ها خواهند رفت یا نه؟ چون که چند روز بعد از سقط شدن ابراهیم رئیسی خبرگزاری فارس اومد یک کارزاری رو راه انداخت در این راستا که وزارت امور خارجه باید یک سری تدابیری رو پیش بینی بکنه که کسانی که میخوان بیان رأی بدن مشکلی نداشته باشن. این اتفاقات رو پیش بینی کرده بودند، میدونن که ما دیگه مردم دیگه اون مردم 5 سال 10 سال گذشته نیستن، میدونن که دیگه نمیتونن مردم رو فریب بدن، میدونن که مردم کوتاه نخواهند اومد. مخصوصا ایرانی هایی که بیرون از ایران هستند، تنها جایی و تنها وقتی که میتونن جمهوری اسلامی رو بجزونن، به قول خودت بجزونن، اینجوری ادای سالومه رو در بیارم، همین موقع هاست. در نتیجه اونا آگاه هستن، هوشیار هستن. فکر میکنی که جمعه دوباره در دم سفارت خونه ها و جاهایی که جمهوری اسلامی صندوق رأی میذاره شلوغ خواهد شد یا نه؟ و چه واکنشی آیا به نظر تو باز میان بی بی سی و مابقی شبکه‌های فارسی زبان سعودی آیا میان تصویر حامیان جمهوری اسلامی رو شطرنجی بکنن یا نه؟ و در ادامه این صحبت بیایم سراغ اون بحث اون دعوای توییتری که با پرهام قبادی داشتی. نگاه کن سالم نیستی یا شبکه من و تو جمع شده رفته، اما اون وزبازیاتو هنوز داری، همونجوری داری آتیش میسوزونی و همینطور سر ماهی یک بار دو بار سرتیتر اتفاقات مهم داخل توییتر هستی. قشنگ آره دیگه بگو. من ولی خودم مثلا با خودم که حرف میزنیم اون شخصیتی که توی توییترم خیلی چیز اگریسیو داره، ولی خودم اونجوری چیز نیستم. ولی حتما من مطمئنم 100% دوباره جلوی سفارت ها شلوغ میشه. اینی که بقیه تلویزیون ها چیکار میکنن من واقعا نمیدونم، چون گزارشم دیدم واقعا شوکه شدم. اصلا فکر نمیکردم اینا بلندشن برن از رأی گرفتن آدما گزارش تهیه بکنن. و یه چیزی که میخوام اینجا بگم اینه که خیلی چیزی رو افتاده بود که آی چرا فوش میدین، چرا اینجوری میکنین، چرا اونجوری میکنین. من نمیدونم، اونا هم فوش دادن، اونا هم حمله کردن، اونا هم کتک زدن و از همه بدتر این بودش که چندین ویدیو اومد بیرون. یه دختره بود موهاش بلوند بود با یه چند تا آقا که تهدید به قتل میکردن و اتفاقا بعد از اونا بیشتر ترسید، برای اینکه اونا جمهوری اسلامی پشتشونه، اینا هیچکی پشتشون نیست، اینا خودشونن و خودشون. و من بسیار شوکه شدم وقتی دیدم که تصویر اینا تار شده بود، به خاطر اینکه اون با اصلا داره میره رای میده. اگر نظر خودش اشکالی داشت که داره میره رای میده، خب نمیرفت رای بده. چه نظر خودش داره حرکت درستی انجام میده، چرا باید تصویرش تار بشه؟ اینو مثلا متوجه نمیشم. ولی از اون ور اینایی که این ور وایسادن و حتما هم جمهوری اسلامی اون ور داره ازشون فیلم برداری میکنه، چون سال 88 موقعی که من اولش اینجا بودم سر 88 بعد اومدم ایران
ما رفتیم جلو در سفارت، قشنگ می اومدن پنجره رو باز میکردن با کمال پررویی از ما، یا میرفتن اون بالا از ما فیلم میگرفتن. جمهوری اسلامی همیشه برای ترسوندن آدمای این کارو میکنه. خب اینا خودشون فیلم میگیرن و اینا کسی پشتشون نیست. بعد اینا رو تار نمی‌کنی، بعد میری اونایی که رفتن طرفدار جمهوری اسلامی هستن و هیچ خطری برای اونا نیست، میری اونا رو تار می‌کنی. یعنی من اصلا خیلی شوکه شدم من اینو دیدم و خب باعث شد که من یه واکنشی نشون دادم. جلو به جواب حرفاتم میدم. یه واکنشی نشون دادم که متاسفانه خبرنگار BBC در جواب من یک تهمتی به شبکه من و تو زد که اون تهمت بسیار بزرگ بود که بعد از چند دقیقه حالا نمیدونم بهش تذکر دادن یا خودش متوجه شد، پاک کرد. بعدش هم یه فحاشی هم به من کرد ولی هر جفتشو پاک کرد. تهمتی که زد این بودش که شما چهره معترضین رو هیچ وقت تار نکردید، برای همین باعث دستگیری و کشته شدن یه همچین چیزی نوشته بود شد اینا. اولا یه تهمت میگم خیلی خیلی بزرگیه. خب و اینکه ما 1000 بار توضیح دادیم. ما الان هر روز خود داریم میبینیم بازنشسته ها نمیدونم اینا میان بیرون. خب ما همه اینا رو داریم پخش میکنیم. زمان اعتراضات هم کسانی که همینطوری به صورت مسالمت آمیز اومدن بیرون یا هر شعاری دادن ما اونا رو نشون دادیم. ولی اونایی که مثلا سنگ پرت میکردن یا یه کار عجیبی میکردن که جونشون در خطر بود، ما تمام اونا رو چهرهاشون تار میکردیم. یعنی یه دروغی بودش که اون موقع دوباره دقیقاً یه سریا توی توییتر علیه ما راه انداختن، یه موجی راه انداختن که شبکه من و تو رو بزنن. ما بارها اینو توضیح دادیم. بچهای زیر سن رو تار میکردیم یا حتی من یادمه که به بچه‌ها من خودم مسئول گزارشگر بودم اون موقع. من فکر کنم یه بار دیگه هم براتون رو توضیح دادم که من اون زمان اعتراضات من مسئولیت گزارشگر بر عهده من بود. به بچه‌ها میگفتم، همیشه چک میکردم، میگفتم مثلا دارن سنگ پرت میکنن، شعار نویسی میکنن یا هر چیزی که باعث میشد جونشون به خطر میفته، میگفتم یا صورت‌ها رو تار میکنید یا اینکه ویدیو رو از اینجا میذارین. یعنی گردناشون یه جاهایی من همه رو مثلا یادمه یه سری شهرها رو ما مثلا از اینجا میذاشتیم، میگفتم اینا شناسایی میشن و این حرکتشون از نظر جمهوری اسلامی جرمه و نمیشه نشون بدیم. ولی دیگه وقتی که چه میدونم بعدم خود اون معترضم وقتی که میاد وارد جمعیتی میشه، میاد بیرون، میدونه که همه جا دوربین هست. اگر نخواد صورتش دیده بشه، مثل اون یارو که رفت اون رای داده بود اینجوری کتو کشیده بود روی سرش که کسی نبینتش، مردم هم توی ایران میتونن کلاه سرشون بذارن یا ماسک بزنن که خیلی هاشون همین کارو میکردن. بارها ما توی ویدیوها دیدیم که این جمعیت داره میاد، حالا مثلا داره میگه مرگ بر دیکتاتور یا هر شعاری که داره میده، یه عده دوربین به دست توی جمعیت دارن اینوری میرن. یعنی اوردی اونا همشون فیلم‌ها رو دارن. ولی با این وجود ما تمام فیلم‌هایی که باعث می‌شد کسی جونش به خطر بیفته یا بچه‌هایی که زیر سن بودن، دانش آموزا، بعد مدرسه یا تمامشون صورتشون تار می‌شد. یعنی این بازی دروغی بود که همیشون گفت، همین که یه برچسب دروغ دیگه هم زد که تهمت خیلی بزرگی زد که علاوه قانونی اصلا کار درستی نبود، که گفتش که ما باعث یه همچین چیزی شدیم که بعد فکر کنم میگم متوجه شد خودش و البته بعدش من توهینی هم کرد. یه نفسی بکش، منم یکم صحبت بکنیم، چند دقیقه نفسی بکش که واسه اونایی که در جریان نیستن چون توییت پاک شده و اینها. بعد قبل از اینکه نکته رو بگم، هموطنان خوشگل من، با بطری آب ننوشید، با لیوان آب بنوشید. بعضی وقتا با بطری آب نوشیدن حتی اگر رأی نمیدی که نباید رأی بدی، باز با بطری آب ننوش. چه کاریه؟ با یه لیوان بذار کنار دستت، با لیوان آب بنوشید. بیام وزه بازی در نیارم، اذیت نکنم سالومو رو. این نکته هم در مورد سالومو بگم، این که گفت که آدم آرومیه داخل توییتر، واقعا داخل مثلا عالم رفاقت و اینا که گهگداری با هم دیگه صحبت میکنیم و اینها، اصلا اون کاراکتری که پشت کامرا داره یا اینکه در توییتر داره، اصلا در زندگی فردی و یا در اون زندگی عادیش روزانش اصلا نداره، اصلا وزه بازی نداره. خیلی وقتا از دیوار صدا در میاد، از سالوم صدا در نمیاد. خیلی آرومه و خیلی اینجوری. در مورد اون بحث گزارشگر من و تو در مصاحبه قبلی که با سالومه داشتم و با تینا قاضی مراد چندین مصاحبه داشتم، به مفصل در مورد این قضیه صحبت کردم، نظرات خودم رو گفتم که من با کار شبکه تلویزیون من و تو موافق بودم، به این خاطر که وقتی که مردم کف خیابان‌ها دارند میان، جونشون رو کف خیابون گرفتن و ماسک نمیزنن، چه صورتشون رو نمیپوشونن، این داره یک پیامه، داره میگه که آقا من دیگه از جمهوری اسلامی نمیترسم، من مقابل گلوله ایستادم. و از طرف دیگه جامعه داره به سمت دفاع مشروع میرسه، جامعه‌ای که به سمت
سمت دفاع مشروع داره میرسه از این چیزها نمیترسه و از همه اینها مهمتر وقتی که یک گزارش دارید تهیه میکنید بیاید تصویر رو محو بکنید. گزارش هایی که این گونه است، جوانان دارن کشته میشن، نیروهای سرکوب دارن جوانان رو میکشن، جوانان وطنمون رو دارن میکشن، وقتی که اون تصاویر محو بشه ارزش خبریش رو از دست میده، اون عمق فاجعه رو نشون نمیده. اون حمله ای هم که به شبکه تلویزیونی من و تو شد، همون موقع من یک برنامه مفصل ساختم و گفتم که آقا این یک جنگ رسانه‌ای است، به این خاطر که شبکه تلویزیونی من و تو اون قدرت شهروند خبرنگاری دستش بود، اومدن این هیله رو شبکه‌های فارسی زبان سعودی پیش گرفتن، عوامل خودشون رو در سوشال مدیا همینجوری ولشون کردن که حمله کنن به شبکه من و تو، به این خاطر که بتونن ناامیدی، بتونن یأس و بدبینی به توی شهروند ایرانی منتقل کنن که به این شبکه دیگه اطمینان و باوری نداشته باشی و بگن این شبکه مقصره. نمیدونم نه آقا، اگر جوونی کشته شده مقصر جمهوری اسلامی، تو به جایی که بگی جمهوری اسلامی مقصره که داره جوانان وطن رو میکشه، میگی شبکه تلویزیونی، یک شبکه تلویزیونی که وظیفش اطلاع رسانیه اون جوونا رو داره میکشه. آخه این حرف خیلی خنده‌دار و خیلی مضحکه. حالا بر فرض مثلا بارها گفتم در مورد جبهه 7 آبان، گفتم که آقا با جوانان محلات آقا آره باید بیاد پاسخگو باشه. اون فرق میکنه با اینکه یک شبکه داره کار رسانه‌ایش رو انجام میده. اما کامنت هایی که بین سالم سید نیاک و پرهام قبادی، بگو. بله، من یه دو تا نکته بهش اضافه بکنم. یکی این که ما آبان 98 هم تمام ویدیوها رو نشون دادیم. اون موقع اصلا همچین جبری به وجود نیامد. چرا؟ به خاطر اینکه اون موقع نمیخواستن شبکه من و تو رو بزنن و متاسفانه این کاری که کردن باعث ایجاد رعب و وحشت شدن که ویدیوها یهو از روی جمعیت رفت روی پاها و دیگه اصلا ارزش خبریشو کامل از دست داد. به خاطر اینکه ما خب این ویدیوها رو خیلی هاشو خب همه رفت، مثلا اگه میرفت تو آی تی وی شبکه‌های دیگه خیلی ها از شبکه من و تو فیلم نشون میدادن. مسلما فیلمایی که تار میشده که نشون نمیدادن که بخوام نشون بدن ایران چه خبره، یعنی جهان دنیا می‌خواد صدا رو بشنوه، بعد اینا رو میدید که ببینید چه خبره. و این حرکت اینا ایجاد رعب و وحشت کرد و من همیشه میگم که این داستانا و تمام اون داستانای آدمای تجزیه طلب و مجاهدی که آوردن توی تلویزیوناشون و چیزی که راه انداختن، اون شویی که راه انداختن، باعث شد که این جنبش خوابید، برای اینکه مردم ترسیدن. یعنی یکی از دلایل جنبش این که به نظر من این جنبش شکست که هنوز نخورده، به خاطر که هنوز من میبینم که مردم به خصوص دهه 80ها، یعنی جوونامون چقدر ملیگرا هستن و چقدر من دوستشون دارم، عاشقشونم، چون اصلا ویدیوهایی که میفرستن من میبینم اصلا خیلی با دهه‌های ما فرق میکنن، ولی باعث شد که مردم بترسن. یعنی ایجاد رعب و وحشت کرد و به هدفش رسید. یه چیز طبیعی هم هست، چون همه میدونین که الان عربستان روابطش با ایران چجوریه و اصلا و هیچ وقت هم این کشورها اصلا دلش، یعنی به خصوص عربستان، هیچ وقت دلش نمیخواد که ایران به یه جایی برسه. همینی که هست و دوست داره، چون میخواد خودش ابرقدرت منطقه باشه. من امروز دیگه خیلی دلیرانه دارم حرفمو میزنم. نه تو که همیشه دلیرانه حرفتو زدی در ادامه صحبت. بله جان، من تو توییتر همیشه اینا رو میگم، یعنی اصلا هیچ ترسی هم ندارم. من بارها به همکارانم که برای اینا کار کردم گفتم شماها مقصرین، شماها خائنی. الان نمیخوایی در انتهای برنامه اصلا بخونم واسه مخاطب بفهمه قضیه چی بوده؟ نه، وقتی دوتا روزنامه نگار به جون یعنی روبروی یکدیگر قرار میگن، یه سری حسن‌ها داره. یه سری از حسن‌ها اینه که آقا مثلا الان خودشون تصویر برداری کنه، برام تصویرش رو خواهید داشت و قبل از اینکه من سوال بپرسم مثلا خودش میفهمه من چه سوالی رو میخوام بپرسم، یکی از سوالا رو من نپرسم خودش پاسخ داد. یه بدی هم داره اینه که هممون پرچونه ایم. قبل از برنامه گاره 15 دقیقه برنامه کافیه دیگه، گفتم اوف زیادم هست. الان نزدیک 20 دقیقه شده، هنوز به نصفه صحبت هامون هم نرسیدیم. در ادامه صحبت سالومه که برگشت گفت که در مورد بحث شهروند خبرنگاری که صحبت کرد، خب هم شبکه فارسی زبان سعودی به خاطر اینکه بتونه شبکه من و تو رو زمین بزنه، چون قدرت شهروند خبرنگاری دست من و تو بود، اصلا میدان دست شبکه من و تو بود، اومد این حجم رو شروع کرد و از اون طرف هم خب ارتش سایبری جمهوری اسلامی اومد این قضیه رو پروموت کرد، بیشتر بهش بها داد در لیوان آب بخور هموطن زیبایی. من اصلا کاری ندارم به سالم اینا، به هموطنانی که الان داخل خونه‌شون دارن برنامه رو نگاه میکنن. من نمیدونم چرا آدم‌ها تو لیوان آب بطری خودم دوست دارم داخل اون آب بخور بنوشم. والا چه کاریه، به کسی چه ربطی داره؟ بعد والا چه کار آب خوردن ملت داریم ما. بعد
ارتش سایبری جمهوری اسلامی هم اومد این قضیه رو بیشتر کرد. واسه همین تصاویر همونجور که سالومه گفت از زانو به پایین شد و دیگه کاملا ارزش خبرشون رو از دست دادن. بیام واسه توییت هایی که بین سالومه و پرهام قبادی رد و بدل شده. در توییتی که سالومه نوشته که همین که قیافه حامیان جمهوری اسلامی رو تار کردی ولی مخالفین رو نشون دادی مشخصه که طرفدار کدوم. ولی پرهام قبادی اومده در پاسخ گفته شما چهره معترضان رو وسط تظاهرات تار نمی‌کردین و به کشتنشون دادید، که سالومه جوابشو کاملا داد که بار حقوقی هم میتونه واسه پرهام قبادی و شبکه فارسی یعنی بخش فارسی BBC داشته باشه این گفتش، چون پرهام قبادی خب اکانتش BBC پرهام اکانت رسمی اکانتی هست که مال محل کارشه و قاعدتا این صحبتی که پرهام قبادی داره میکنه نظر و دیدگاه BBC تعریف میشه. حالا بعد بذارید اینو بگم، بعد نظر خودمون بگم. بعد در ادامه اومده خطاب به سالومه نوشته کسی که فوش میده انتخاب کرده، کسی که فوش میخوره انتخاب نکرده. نگاه کن مایی که الان جمهوری اسلامی رو نمیخوایم و انتخابش نکردیم چجوریم؟ الان داریم فوش میخوریم یا داریم فوش میدیم؟ اصلا این چه حرف احمقانه ایه؟ کسی که فوش میخوره انتخاب کرده، کسی که فوش میده انتخاب کرده. الان ما که جمهوری اسلامی رو نمیخوایم انتخاب کردیم یا انتخاب نکردیم، مثلا یعنی چی؟ بعد کسی که فوش میخوره انتخاب نکرده اومده داره جلاد رو انتخاب میکنه در برابر حکومتی که در چند دهه گذشته جوانان ما رو کشته، با دوشکا داخل نیزار ماشر جوانان وطن من رو کشتن. این شخص داره میره برای اون حکومت فردی رو انتخاب کنه. بس تو از چی داری دفاع میکنی؟ پرهام قبادی و یا اینکه هر سخنگویی از شبکه فارسی زبان BBC این حق واسهشون هست که بیان در برنامه مجله تصویری سینما رکس از خودشون دفاع کنن، یا اگه صحبتی دارن یا اگه مناظره‌ای با من یا سالومه سیدنیا که مهمان این برنامه بود در مورد این موضوع صحبتی شده حرفی بزنن، میتونن بیان. این فضا واسهشون مساعد هست، همون صحبتایی که خودشون میکنن این فضا واسه شما هست، بیاد حرف بزن. اگر میتونی، اگه دوست داری بیا صحبت کن، ببینم کد تنکیه شرحت بکنم. بعد خیلی هم راحت میتونم موقع با رو در رو صحبت کنم. الان خیلی از اخلاقیات خیلی چیزها رو باید رعایت بکنم به این خاطر که نیستی. حالا هر چی بگم حالا تو ببینی هم واکنش اون زمان میتونم قشنگ بگرخونم. نه یه واژه‌ای می‌خواستم بگم یادم رفت، نمیدونم چی بود. در ادامه اومده گفته که برای همین چهره تویین کننده طرف مقابل رو تار نکردیم. شما بیخود کردید واسه هموطنان معترض من برای انقلابیون دردسرسازی دارید میکنید. جمهوری اسلامی حکومتی است که در 45 سال گذشته چه داخل ایران چه بیرون از ایران ترور کرده، جنایت کرده. شما چرا جون معترضین، کسانی که مخالف جمهوری اسلامی هستن رو دارید به خطر میندازید؟ این حرفتون خیلی حرف احمقانه است که بعد سالومه اومده یه پاسخی بهش داده و که بعد اون توهین کرده، که بعدم این توییت های پرهام قبادی پاک شد. حالا نمیدونم، یه عده میگن که BBC بهش گفته پاک کن، یه عده میگن که خودش پاک کرده، یه عده میگن ترسیده پاک کرده. نمیدونم، به هر حال ما داخل شهرمون با این صحبتایی که از اینجا به بعد دارم میکنم اصلا هیچ ارتباطی به سالومه نداره. نظر و دیدگاه خودمه. از واژگانی که استفاده میکنم واژگان و ادبیات من هستن، هیچ ارتباطی به سالومه سیدنیا نداره. در فرهنگ و ادبیات شهر من به مثلا کسی که میاد یه کاری میکنه بعد پسش میگیره یا پاک میکنه یا زیرش میزنه، اینا میگن یارو خایه نداره. حالا داخل شهرستان میگن جرأت و یه سری کلمات دیگه میگن که حالا اون شهرستان داخل شهر من این کلمات رو استفاده میکنن و هیچ مشکلی هم نداریم. ما کف خیابان ها مردم دارن رکیک گویی میکنن، شعارهایی دارن میدن که یا حتی همین الان که دم سفارت ها زنان و دختران این گونه الفاظ رو به کار بردن. این الفاظ بی‌ادبی نیست، این الفاظ اون خشمیه که از جمهوری اسلامی دارن در برابر گلوله، در برابر دوشگاه، در برابر تیرهایی که به چشم و قلب بچه‌های سرزمین من دارید میزنید. این فوش‌ها هیچی نیست. شما هر وقت گلوله، دوشگاه و تفنگ هاتون رو زمین گذاشتید، مردم کشور من، معترضین، پاره‌های تن من، هموطنان من کلمات رکیکشون رو زمین میذارن. کلمه رکیک گویی در برابر گلوله هیچ نیست آقا. و بعدم یه سری، البته اینم این نکته رو بگم که خیلی دوست دارم پرهام قبادی بیاد حتما در برنامه شرکت بکنه، چون یک سری پرونده هایی هم زمانی که ادارت علی اومد قوه قضاییه رو هک کرد، یک سری پرونده ها از پرهام قبادی اومده که در ایران سری پرونده های کلاهبرداری داشته. حالا نمیدونم تشابه اسمی نیست، خود این فرد خودش نیست، بار زدن بار نزدن. نگاه کن، بخوام بجزونمت
تا سایز لباس زیرت هم میتونم در بیارم. چرا؟ چون جهان امروز جهان سوشال مدیاست. شهروند خبرنگاری وقتی داریم میگیم یعنی اینکه تک تک این شهروندان خودشون یک روزنامه نگار تحقیقی هستند. مقابل ملت بیستید، ملت اینگونه پرپرتون میکنند. این نکته هم بگم. به هر حال میتونی بیای در مورد این جرایم عمومی که موضوع پروندت جرایم عمومی کیفری بوده، اتهامت هم کلاهبرداری بوده، پرهام قبادی، بعد داخل تاریخ 1390 1191 و باز هم 1190. حالا اسکرین این چیزها رو در برنامه الان دارید میبینید، دارم میذارم. به هر حال اگر خواستی میتونی بیای شرکت بکنیم، میتونی بیای رو در رو با یکدیگر صحبت بکنیم. این که بزنی دربری گذشته، زمان بزن در روی گذشته. الان بزنی بعد وایسی بخوری. سالومه و دیگر همکاران ملیگرای من انسانهای اخلاق گرایی هستن. من اصلا اخلاق گرا نیستم. اخلاق اصلا تعریف نشده واسه من، یک تعریف نسبیه. در نتیجه مقابل ملت هر کی بیسته من روبروش ایستادم. چرا؟ چون که از رسانه فارسی اومدم بیرون که صدای مردمم باشم. از رسانه فارسی اومدم بیرون که پولم رو عربستان نخواد بده و من رو مقابل مردمم بذاره. من کنار مردمم هستم. سالومه یکم عصبی شدم، زیاده گویی کردم. صحبت پایانی چیزی داری؟ نه دمت گرم. خوشحالم که برای بار دوم تو برنامه شرکت کردم و سوم بود یا دوم؟ دوم. آره، دفعه اول همون اوایل بودش که شبکه من تو بسته شد و درست میگم نه بعد از اون بود. آره دقیقاً فکر کنم 2 روز 3 روز بعد از بسته شدن شبکه من و تو بود که حالا هیچی اومدم یه سری حرفا یعنی من در چیزی به پر سری خود جلو خودم گرفتم. بعضی وقتا نمیتونم. مصاحبه نکردم. چی؟ من هنوز هیچ جا با هیچ کسی مصاحبه نکردم. آره میدونم و خیلی لذت بخشه از اینکه بچهای من و تو داخل مجله تصویری سینما رکس اومدن. در هفته‌های آینده احتمال داره که کیوان عباسی هم مهمان برنامه باشه. سری صحبت‌ها رو کردیم. امیدوارم که این اتفاق خوشایند بیفته. برای خود من خیلی لذت بخش از اینکه با کیوان عباسی مصاحبه بکنم، با اینکه یک روز هم حتی برای شبکه تلویزیونی من تو کار نکردم، اما بارها نظراتمو گفتم. به باور من یکی از مهمترین شبکه‌های تلویزیونی تاریخ تلویزیون در ایران هست و در آینده ایران نقش خیلی مهمی خواهد داشت، مخصوصا در حوزه شهروند خبرنگاری که سالومه نزدیک به 10 سال 12 سال کارهای ارزشمندی در این شبکه کرد، یا اینکه مستندهایی که ساخته شد یا حتی اتاق خبر. سالومه نگاهی لنز کامرات بکن، چشتو که میدی پایین بعد مخاطب فکر میکنه داری بغض کردی، گریه داری میکنی. نکن این کارو. یه تیکه هم به زن کامبیز بندازم. آره اون نکته‌ای که برگشتم گفتم بودن کسانی که در لندن پولشون و حقوقشون رو مهدی هاشمی میدادن، منظورم زن کامبیز بوده. به هر حال اسناد و مدارک اومده بیرون که گویا مهدی هاشمی خرج خونه و نمیدونم کرایه خونه میداده یا خونه در اختیارش گذاشته بوده، اینجور چیزا. واسه همین اون اول برنامه شیطنت کردم. سال نکته پایانی واسه این که مردم نرن پای صندوق های رای، اونهایی که حالا قشر خاکستری هستن و اینها، جمله پایانی هر چی داری بگو که برنامه رو جمع کنم. تمام تلاش من تو این 14 سال، تو این 13 شد من 14 سال با شبکه 28 جون شد 14 سال که با شبکه من تو کار کردم و هنوزم خب همکاری میکنم توی سوشال میدیا باهاشون. باعث افتخار منه که هنوز باهاشون هستم و این تمام تلاشم آگاهی رسانی بوده. برام مهمه سرنوشت ایران، برام مهمه برای اینکه فکر میکنم این همه زحمت کشیدم، دلم میخواد نتیجه زحماتم ببینم، بیشتر به خاطر خانواده های کشته شده هاست. یعنی قلبم براشون تیکه تیکه میشه وقتی هر روز میبینم چجوری دارن التماس میکنن به مردم که به اینا رأی ندی. یعنی انقدر اینا شجاعن. یعنی ما هر سالی که رفتیم جلو مردممون شجاعتر شدن. انقدر اینا شجاعن که علنا اومدن اعلام کردن که رأی ندید. و من واقعا نمیدونم دیگه مردم باید چی ببینن از این دوتا گروه سیرک جمهوری اسلامی که جفتشون زیر سایه خامنه‌ای هستن و هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. من حتی فکر میکنم خامنه‌ای هم خودش بره به پزشکیان رأی بده، اصلا بعید نیست نرن به اینا رأی بدن. شما دارین به نظام جمهوری اسلامی رأی میدین. اینا فقط برای بقای خودشون. الان پیش خودش فکر میکنه شاید من 3 سال 4 سال دیگه بیشتر زنده نباشم، این رهبر وامانده،
و برای بقای خودش همه کار حاضر بکنه برای اینکه اون بالا بمونه. یه آدم دیکتاتور خونخوار قدرت طلب برای بقای خودش هر کاری میکنه، به مردمش فکر نمیکنه. انقدر راحت همتون رو زد کشت، انقدر راحت واکسن ازش وارد بشه، اون هیچی براش مهم نیست، فقط براش مهم اینه که اون بالا بمونه و خودش و اطرافیانش این کشور رو بکشن بالا و بخورن تا زمانی که میتونن. برای همین هیچ فرقی بین این دو گروه نیست، چه بسا که حتی اصلاح طلبها بدترن، چون اینا از اینا دارن استفاده میکنن برای بقای جمهوری اسلامی، چون تکلیف اینا که روشن بدن، اینا اومدن که این بدها رو نگه دارن. تنها چیز اینه که فقط به چشمای سارینا که دیروز تولدش بود فکر کنی، یاد اون عکس پیکر نیکا بیفتین، چشمای حمید رضا، این همه علی سیدی، پارسا رضا دوست، اون عزیز دلم که مهران سماک، اصلا یاد اینا بیفتین، یاد این بچه ها، یاد کیان پیرفلک بیفتین. ببین دلتون میاد برین به اینا رای بدین، نکنین. حتی اونا که اون الان یه ذره فکر میکنم وای الان این بیاد بدتر میشه، نه، جفتشون بدن، هیچ اتفاقی هم نمیفته. هر کدومشون بیاد تورم همونقدر میره بالا، بنزین همونقدر گرون میشه، گشت ارشاد هم جمع نمیشه، همه اینا هست. مشکل جمهوری اسلامی. در ادامه صحبت‌های ساروم سید نیا میگم که به کشته شده‌های نیزار ماهشهر هم فکر کنید، به کشته شده‌های خوزستان، کرمانشاه، خرم‌آباد، سیستان و بلوچستان، به تک تک افراد، به همشهریای خودتون فکر بکنید. فکر کنید که رأیی که داری میندازی یک گلوله است که در خشاب دیکتاتور داری جا میدی که بتونه خودت، یکی از اعضای خانوادت و یا یکی از هموطنانت رو بکشه. تو پر کننده خشاب دیکتاتور نباش. و اما در پایان اصلاح طلب ها از اصولگراها به باور من کثیف‌تر، جنایتکارتر و کریه‌تر هستند. سید محمد خاتمی جنایتی بیشتر از روح الله خمینی و سید علی خامنه ای کرده. چرا؟ چون من و توی ایرانی رو فریب داده. و در پایان اگه دوست داشتی کامنت بذار، دوست داشتی لایک کن، دوست داشتی در سوشال میدیا خودت به اشتراک بگذار. اونایی که بیرون از ایران هستید اگر دوست داشتید این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید، تو از برنامه میتونید حمایت مالی بکنید و یا اینکه از طریق پیپال اگه بخواید کمک کنید در اینستاگرام و توییتر دایرکت بدید تا مشخصات پیپال رو بهتون بدم. اما ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.